اگر میخوای بدونی ماجیک ماشروم چیه و کسانی که استفاده کردن تجربهشون چی بوده، این ویدیو برای تو، همراه من باش. از ماشروم بگو و استفادهت و تجربه‌ای که داشتی برامون تعریف کن. در کل چیزی نبود که بخوام خیلی خوب ازش تعریف کنم، ولی تو اون لحظه خیلی حال من عوض کرد. ببین اولش که خوردیم من یکم احساس سنگینی کردم تو معده‌ام، مثلا یه چیز مسموم خورده بودم، غذای مسموم چیزی خورده بودم. یکم حالت تهوع گرفتم، یه حال خوبی نداشت. کلا داشتم احساس می‌کردم که بدنم داره یه اتفاقی براش میفته. بعد از اون حالت تهوع تقریبا یه نیم ساعت اینطورا بعد از اون یکم احساس کردم دیدم داره عوض میشه، یه اتفاقی داره، چشام داره دو میزنه، یا سرم مثلا نبض مغزم احساس میکردم، نبض قلبم قشنگ احساس میکردم، صداشو تو گوشم که داره میزنه، فهمیدم که داره یه اتفاقی میفته.